سلام به دخترای خوبم، امیدوارم که خوب باشین عزیزای من. امروز قراره روی خودم یه خودآرایی انجام بدم. بچه ها میبینین که خودم فقط توی تصویرم و این دفعه مدل ندارم. توی کامنتاتون خیلی زده بودین که لبا رو اگه بخوایم حجیم کنیم چجوری باید میکاپ کنیم. امروز میخوام یه تکنیک خیلی خیلی خوب بهتون یاد بدم که با این تکنیک میتونین لباتون رو حجیم کنیم و با این گیریمی که حتی یه سری گیریم هست دور لب انجام میشه، یه سری قبل از اینکه اصلا رژ لب بزنین، خط لب بزنین، این گیریمو حتما باید انجام بدین که توی مراحل کار من بهتون همه رو آموزش میدم. بریم که شروع کنیم. دخترا اول با یه کانسیلر روشن لبتون رو بپوشونید. کانسیلری که من استفاده کردم رنگ 10/4 فورور بود. با یه بلندر کامل اینو پخش کنین روی لبتون و خط لبتون هم بپوشونین. کانسیلری که استفاده کردم دخترها خیلی چربیش کمه و برای زیرساز لب چون چربیش کمه خیلی مناسبه. بعد از اینکه خط لبتون رو پوشوندین از یه کانسیلر تیره استفاده میکنین یا از کانتور چرب تیره. بچه‌ها کانسیلر تیره من شماره 30/5 فورور هست. یه نقطه پایین لبتون میذارین و یه نقطه بالای لب اینجا به این شکل. حالا با براش کانتور چرب قشنگ زیر لبتون رو سایه میدین، بالای لبتون هم همینطور، جوری که بچه خط نداشته باشه. در اصل بالای لبتون وسط لبه به سمت بالا که بینی هست به این شکل. پایین لبم تا قسمت برآمدگی چونه تیرش میکنید. این قسمت ها اینجاها و قسمت بالای لب این حرکت نباید انجام بشه چون تیره بشه خوب نمیشه. با بلندرتون روش رو صاف کنید. همین الان هم وقتی نگاه میکنین میبینین که یه تغییری تو حالت لبتون ایجاد شده. همین سایه کاریه باعث میشه که حجم لبتون بیشتر بشه. حالا از یه خط لب استفاده میکنیم که برای من خط لبم از این خط لب هست که بچه خیلی میگیرم چون زیاد استفاده میکنم. یه رنگ قهوه‌ای متوسط. لب بالای من بچه یه طرفش گرده یه طرفش صافه. خب برای اینکه شبیه هم بشه میبینین این قسمت که صافه و این قسمت که گرده من اینو باید یه ذره صافتر حالت هشتی کنم، اینم یه ذره گردترش کنم چون میخوام حجم لبم زیاد بشه. زمانی که شما دور لبتون رو کرم میزنین یه سفیدی دور لب شما ایجاد میشه. بچه باید از روی اون سفیدیه بکشید. اول قسمت هشت بالای لبتون رو میکشین. خب ببینید این کار باعث میشه خانم هایی که فاصله لب و بینیشون کمه با این فاصله لب و بینیشون زیاده و این کار فاصله لب و بینی هم کمتر میشه و فرم لبتون بهتر میشه. بچه‌ها لب اصولی یعنی قشنگترین فرم لب اینه که شما 8 بالای لب رو بزرگتر کنین. از قسمت‌های بغل و کنار خیلی لب رو گرد نکنین مخصوصا برای لب بالا، ولی لب پایین رو میتونین این کار رو انجام بدین. پس لب بالا رو قسمت 8 بالا رو یه ذره فاصلش رو با بینیتون کم کنین و قسمت‌های بغل رو خیلی کمتر از قسمت
هشتی ابروتون ببرین بالا، به این شکل که من دارم میکشم. همینطوری که خط لبتون رو کشیدین، از داخل با خط لب یه خورده حالت سایه ایش میکنین. یه حالت سایه طوری خط لب رو میارین داخل لب. برای قسمت پایین لب بچه‌ها، از قسمت گوشه لب، گوشه پایین لب، اول این قسمت ها رو مشخص کنین. بعد بیاین زیر لبتون رو از خط لب خودتون یه خورده بیارین پایین تر، روی اون سایه‌ای که قبلا زدین، این شکل، تا جایی که وقتی شما از روبرو لبتون تو آینه نگاه میکنین فرم زیر لبتون فرم گرد داشته باشه. الان شما دقت کنین، این قسمت جاییه که زیر لبمه ولی لبو کاملا گرد میکنه. من در حالت عادی انقدر زیر لبو گرد نمی کنم، پایین نمی کشم، ولی الان چون توی آموزش میخوام بهتون یاد بدم این کاری کردم که شما ببینید. من مثل لب بالا سایه میزنم، خط لبمو یه سایه میارم داخل لب، جوری که از بالا و پایین گوشه های لب تیره باشه ولی وسط لب کامل روشن. دوباره با یه بلندر وسط لبمو یه ذره روشن‌تر میکنم، یه ذره کانسیلر میزنم، چون این روشنی وسط لب کمک میکنه به درشت‌تر دیده شدن لبتون. با اون برشی که قبلا کانتور چرب رو زدین یه خورده کانتور وسط لبتون رو فید کنین. به این شکل. خب تا اینجاش چطور بود بچه ها؟ حالا باید از رژ لب استفاده کنیم. رژ لبی که استفاده میکنیم برای دور لبتون یه رنگ تیره تر و برای وسط لبتون یه رنگ روشن تر. حالا از یه رژ لب تقریبا رنگ قهوه‌ای تیره استفاده میکنم، دور لبمو میزنم. بچه این مرحله رو شما میتونی انجام ندین، چون با همون خط لب میتونی همین کار بکنی. رژ لب تنها کاری که میکنه این چربی که به لبتون میده فرمش رو قشنگتر نشون میده. و من 2 شماره از استیلادر دارم رژ لبایی، یکیش ایوری هست، اون یکی ایمپلازنت، و این 2 رو همیشه ترکیب میکنم. خیلی رنگاشو دوست دارم، رنگای نود خیلی خوش رنگه و برای وسط لبم ازش استفاده میکنم. وقتی که برای وسط لب میزنین سعی کنین که اینو با اون رنگ قهوه‌ای کاملا فیدش کنین. چقدر امروز موتوری رد میشه. خب
بچه ها الان لب منو ببینین، فرمش رو دقت کنین. با همین چند تا تکنیک ساده شما میتونیم هم برای خودتون هم برای مشتریاتون این کار رو انجام بدین. در آخر هم دختر اگه دوست داشته باشین میتونین از برق لب استفاده کنین. من اتفاقا الان آماده دارم. یه کوچولو وسط لبتون رو شاین برق لب شاینی میزنین. بچه برق لب من برند کیکو هست. امیدوارم این آموزش هم دوست داشته باشین و براتون کاربردی باشه. فقط برای من کامنت بذارین که آموزش بعدی چی باشه.